سلام، وقتتون بخیر. آرام هستم، مدرس گروه مثلث طلایی با یه آیتم بافت دیگه در خدمت شما. بافتی که در نظر گرفتم براتون بافت تیغمایی هستش که میتونید پشت سر کار کنید. یه لایه نازک جدا میکنیم از فرق سر. لایه‌مون رو به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. از سمت راست ما یه لایه بر میداریم، به سمت چپ اضافه میکنیم. از سمت چپ هم یه لایه اضافه میکنیم به سمت راست. به همین صورت ادامه میدیم تا بافتمون شکل بگیره. یه لایه از سمت چپ میاریم، یه لایه از سمت راست. بافتمون که یک مقدار اومد پایین، میایم لایه های پهن رو جدا میکنیم از کنار گوش، میدیم به لایه سمت چپ و دوباره از سمت چپ یه لایه دیگه جدا میکنیم به سمت راست میدیم. دوباره لایه های نازکمون رو برمیداریم و همین صورت به چپ و راست لایه اضافه میکنیم. سه سانتی که بافته شد، دوباره یه لایه پهن از کنار گوش برمیداریم، میدیم به لایه وسط. از سمت چپ هم همینطور. دوباره شروع میکنیم به بافتن. لایه های نازک رو به سمت راست و چپ میدیم. تا انتها همین کار رو ادامه میدیم. لایه آخرم جدا میکنیم. ادامه کارمونم تیغمایی میبافیم ساده تا پایین. انتهای کارمون رو کش میبندیم.
بعد از اینکه کش رو بستیم لایه هامونو یک مقدار باز میکنیم که حجم بافتمون پهن‌تر به نظر بیاد. این لایه هایی هم که مو اضافه کردیم دوباره میکشیم که یک مقدار به خودش شکل بگیره. خب من چند تا گلای تعظیمی آوردم برای کارم که اونا رو هم نصب میکنم. انتهای کارم یه گل میزنم. خب کار ما به اتمام رسید. امیدوارم که از بافت من خوشتون اومده باشه. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار.